همسایه‌های آقا توی حرم امام رضا دقیقاً از همینجا شروع میشن. اولین همسایه رهبر شهید که میتونیم راجعش صحبت کنیم شیخ بهایی در گذشته سال 1030 مربوط به دوره صفویه، از دانشمندان بنام و ذوالفنونی که در حرم امام رضا در محل درس دادن خودش دفن شده. خب در دارالزهد هستیم. همسایه دیگه آقای شهید استاد محمد تقی جعفری یا علامه جعفری، فیلسوف، اندیشمند و حکیم بسیار برجسته معاصر در گذشته 1377 که بی‌نیاز از معرفی برای همه بینندگانه. شهید سید رضا کامیاب قبل از انقلاب شاگرد حضرت آقا بودند و بعدش در واقع به جرگه روحانیون انقلابی پیوستند و بعد از انقلاب هم ترور شدن در مشهد و به شهادت رسیدن. و مرقد مطهر شهید سید عبدالکریم هاشمی نژاد، دوست و همراه آقای شهید در دوران مبارزات انقلابی. ایشون در سال 1360 در مشهد ترور شدن به وسیله منافقین و مرقدشون در همسایگی دارالزک و محل دفن رهبر شهید. و همسایه خیلی معروف و شناخته شده دیگری که در کنار دارالزک و مرقد مطهر رهبر شهید هستند، هشتمین رئیس جمهور جمهوری اسلامی ایران، مرقد شهید رئیسی در رواق دارالسلام در نزدیکی روضه منوره یعنی ذریع امام رضا قرار داره و البته در مجاورت و نزدیکی مرقد مطهر رهبر شهید ما در رواق دارالزک قرار گرفت. آقای شهید ما خیلی شهید رئیسی رو دوست داشتن. بله، علاقه زیادی بهشون داشتن. جا رواق دارالسلام درش هستیم و این مرقد آیت الله حاج سید هاشم نجف آبادی جد مادری رهبر معظم انقلاب و رهبر شهید ماست. پدر بزرگ ایشون. فاصله ای نداره. اگر ملاحظه کرده باشید کاملا رواق دارالزک از اینجا دیده میشه. یادتون باشه در رواق دارالزک فقط مرقد مطهر رهبر شهید قرار داره، یعنی قبل از ایشون کسی از بزرگان اونجا دفن نشده بود. حالا که صحبت از همسایه ها شد، رفتم به سراغ مشهدیا و از همسایه جدیدشون پرسیدم. به همسایه جدیدت سر زدی آقای مشهدی؟ الان امشب داریم میریم سر بزنیم. این که آقای شهید ایران مجدد همسایتون شد چه احساسی داری؟ از این بهتر نمیشه. دیگه از این بهتر چی میخوای؟ حس خوبیه. سلام. دیگه یه جورای گرمی، پشتت خالی نیست. ایشون عشق ماه، رهبر ما. خیلی خیلی خوش اومد، یعنی جاش اینجا. ببخشید من الان واقعا اگه حرف بزنم گریم میگیره. که اومدن اینجا حس خوبش بگیره که دیگه هر وقت دلمون براش تنگ بشه بیت و اینا دیگه همینجایه دیگه، سری ماشین رو سوار میشیم و هر جای شهر باشه خودمون میرسونیم بهش. واقعا یک افتخاری که شامل حال ما مشهدی‌ها شده. ان شاءالله که بتونیم قدر این نعمت رو بدونیم، همسایه‌دار خوبی باشیم ان شاءالله. 100% هم از خیر و برکتشون استفاده میکنیم. عکس همسایه جدیدم که زدی تو مغازه. آقامونه دیگه. ما همه سرباز آقای خدمتکار آقای. خیلی خوش اومدی آقا جون به شهر زادگاهت.